میاد. هر نودی یه ورودی یه خروجی داره، غیر از نودهای استارت ما که فقط خروجی دارن. یعنی این ورش دیگه هیچ چیزی نیست، فقط از این ور میره به سمت راست. فکر می‌کنم صدای یکی از دوستان باز، من صدای خودم رو میشنوم. خب الان من وقتی روی این نود هستم، ببینید یه دونه تست URL داره، یه دونه پروداکشن URL داره، تا زمانی که من اصلا کلا این ورک فلوم رو منتشر بکنم. اتنتیکیشن رو میتونم مشخص بکنم، میتونم برای فرمم تایتل بذارم، مثلا بذارم N8 N course. یه توضیحی میتونم اینجا بنویسم، توضیحات فرم من، و در ادامه میتونم برای فرمم المانهای مختلف رو به سادگی اضافه بکنم. مثلا میتونم بزنم add form element و بگم که المانی که میخوام به فرمم اضافه بکنم از چه نوعی باشه. به طور مثال میتونم چک باکس داشته باشم، کاستوم HTML، دیت، دراپ داون لیست داشته باشم، ایمیل. حالا ما باید بریم ساده ازشون اسم و فامیل مثلا بگیریم. اسم و فامیل خب از نوع متن دیگه، اینجا میذارم تکست، اینجا فیلد نیم رو براش میذارم مثلا نام و نام خانوادگی. پلیس هولدرم متنیه که داخل اون فیلد هستش که با اولین کیدی که با اولین کاراکتری که کاربر مینویسه حذف میشه. مثلا اینجا مینویسم مثال پویا، حالا که بتونیم ببینیم. اگر قسمت required field هم تیکش رو روشن بکنیم، یعنی اینا اجباری باید حتما کاربر وارد بکنه. خب ما بریم مثلا یه دونه همین این رو بگیریم و یه دونه دیگه هم از مدل دراپ داون لیست بگیریم. دراپ داون لیست هم یعنی که حالت این که بتونه طرف یکیشو انتخاب بکنه. مثلا شما چند فرزند دارید، از نوع دراپ داون میتونم مثلا بذارم 0، آپشن بعدی 1، آپشن بعدی 2، آپشن بعدی 3. میتونم اینجوری برای خودم اینها رو اضافه بکنم. و ریسپاند ما زمانی اینجا، حالا بعد میتونم دیگه هر چقدر دوست داشتم این فیلدم رو ادامه بدم دیگه، یه فرم ساز کامل رو به من داده. تو قسمت ریسپاند ون میگه که کی این رو من ریسپاند بدم، میگه سابمیت کرد. بله، وقتی اینکه دکمه سابمیت رو زد این اتفاق براش بیفته. خب من حالا این رو میبندم و سیو میزنم، یعنی ورک فلوم رو با همین گزینه سیو کردم و وقتی که این رو واردش بشم و اکزیکیوت کنم، ببینید دقیقا همون موقع فرم من باز میشه برام که این میشه عنوانش، این میشه توضیحاتش، فیلد اول، اون مثال داخلش که نوشتم مثال پویا دقیقا همون قسمت پلیس هولدر بود. شما چند فرزند دارید و قسمت سلکت اند آپشن که میتونه بیاد انتخاب بکنه که به چه صورت هست. حالا چیز جالبی که مثلا من بهتون بگم این هستش که خب الان چون ما تو حالت تست هستیم فعلا کسی اینو نمیتونه ببینه تا زمانی که من ورک فلوم رو اکتیو بکنم. فعلا ورک فلوم من این اکتیوه. اگر من اکتیوش بکنم از من میگه مطمئنی که اکتیوش بکنم؟ بله. و وقتی که اکتیو میشم دیگه باید از قسمت پروداکشن URL این استفاده بکنم. مثلا من پروداکشن URLش رو کپی بکنم و اینجا پیست بکنم. من دیگه این بالاش برای من نمی نویسه تست و دقیقا فرم آورده. همین الان شما با همین آدرسی هم که اینجا هست میتونید به این فرم دسترسی پیدا بکنید و فرمتون رو پر بکنید. فقط یه موضوعی که هست، مثلا چند تا موردی که هست، یکی این که ما فارسی می نویسیم، فونتش قشنگ نیست، راست به چپ نیست، فونتی که اینجا استفاده کرده خوشگل نیست، دکمهش نوشته سابمیت، مثلا من میخوام بنویسه یه چیز دیگه. و این موارد و این مشکلاتی هستش که الان اینجا داریم. بذارید من یه فرمی رو که خودم با CSS درست کردم من بهتون نشون بدم که تا چه حدی ما میتونیم این فرم رو
تغییرات بدیم. خب این کپی، این مثلا فرمیه که من الان منتشر کردم و در استفاده میشه. ببینید هم فونتش از وزیر متن، اومدم عناوینش رو بزرگ و یه ذره بولد نوشتم. این گزینه نیتن هم اینجا حذف کردم، یعنی اصلا کسی دیگه اصلا میاد اینجا همچین چیزی نمیبینه. آدرس هم که اصلا آدرس وبسایت خودم هستش. اینو با چجوری استفاده بکنیم؟ کجا بودیم؟ مثلا اینجا بودیم. یه خوبی که این نیتن بنده خدا داره این هستش که تو قسمت آپشن همین اد آپشن رو اگر بزنید شما کارهای مختلفی میتونید انجام بدید. یکیش همین باتم لیبل هستش که من میتونم به جای سابمیت مثلا بنویسم ثبت یا ثبت کن، حالا هر چیز، یعنی لیبل اینو میتونم عوض بکنم. و یه قسمت جذابش کاستوم فرم استایلینگ هستش، یا همون CSSی که ما میتونیم اصلاح بکنیم. اینجا کل CSSش رو کلا به من داده که به چه صورت هست. حتی رنگا رو ما میتونیم عوض بکنیم، یکی حوصله میخواد فقط بشینه اینها رو انجام بده، یا اصلا از هوش مصنوعی خیلی راحت میتونید استفاده بکنید، صفحه رو بهش بدیم و بگیم من میخوام اینا رو عوض کنم. من همینجا اومدم مثلا اینو وزیرمت کردم، دو سه تا بحث استایلی که راست به چپ و اینها رو براش تعریف کردم و فرمم از این حالتی که واقعا برای فارسی اصلا زیبایی نداره به همین فرمی که هم زیباست هم شکیله تبدیل شد که خیلی راحت هم بتونن همه پرش بکنن. حتی مثلا من اینا رو وسط چین کردم که بتونه وارد بکنه. تا اینجا مشکلی دارین؟ سوالی هست؟ یه سوال، این فونت وزیر شما کجا به این اتش کردی؟ اینم ببین همین بالا، همین توی این قسمت CSS گرفتم. این رو پاک بکنید، بنویسید وزیر متن. و خودش میره فونت رو فرا میخونه، لازم نیست جایی براش معرفی کنید. حالا نه آخه فونت وزیر متن جزء فونت های خود گوگله و هستش، موجوده. گرفتم. آره جزء پکیجه و فونتی هم هستش که فارسی رو خیلی خوشگل می‌کنه. ببین همین الان من یه فقط اونجا رو فونتشو کردم وزیر متن و دوباره زدم که اکزیکیوت کن این استپ رو، ببینید خود فونت اصلا یه دفعه اصلا فرم من قشنگ شد. ولی خب همه اینا رو میتونید حذف بکنید دیگه. اینا رو مثلا چجوری میتونید حذف بکنید؟ روی همین صفحه یه دونه F12 بزنید و بیاین اینجا المنت رو بگیرین. این المنت رو به شما میده که این مثلا اینو میخواستم بگیرم، این المان رو بگیرین. اینجا دقیقا نوشته انیت لینک، من اینجا میام یه دونه دیسپلی نان بهش اضافه میکنم. حالا اینم ور میداریم، میایم تو اینجا اینو استاپ بکنم، تو این قسمت اینم بهش اضافه میکنیم که اینجا این زیرش هم رفت. ببین خیلی راحت ما میتونیم هر بلایی که دوست داشتیم سریع اینا بیاریم. خب قسمت بعدی اون چیز دیگه، اون سرور من گرفتم. خب ببین همینجا که الان من این رو استاپ بکنم دوباره اکزیکیوت بکنم، همینجا اگه من اینو پر بکنم، یعنی من بیام اینجا بنویسم مثلا پویا چند فرزند دارید، مثلا 2، ثبتش بکنم، ببینید همینجا این اصلا شروع کرد به اجرا شدن. فرم سابمیتد رو به من داد.
اینجا از لیسنینگ در اومد و اولین خروجی رو به من داد که گفت یکی اومده پر کرده نام خانوادگیش و چند فرزند دارید و 2 و اطلاعات دیگه. حالا ما هر اطلاعاتی توی نیتن رو میتونیم به چند حالت ببینیم. یکی حالت اسکیما هستش که خیلی مورد قشنگی به ما نشون میده، هر آیتم رو تیبلی نشون میده، و حالت جیسون نشون میده که هر سه حالتش رو به ما نشون میده، میتونیم ازش استفاده بکنیم که بیشتر ما تو این قسمت از حالت اسکیماش استفاده میکنیم چون حالت امکان درگ اند دراپ به ما میده. خب حالا من اگر بخوام تو مرحله بعدی دیگه حالا هی فرمم رو کال نکنم، میام همینجا دیتام رو پین میکنم که این دیتا پین باشه برای مرحله بعدم. یعنی الان اینجا نقطه من این اطلاعات وجود داره. حالا من میخوام برم توی گوگل شیت هم ذخیره بکنم. روی این گزینه مثبت که کلیک بکنم میتونم نود بعدیم رو اضافه بکنم. میام سرچ میکنم گوگل شیت، میگه که اکشن های مختلفی رو شما میتونید توی گوگل شیت داشته باشید که اینجا لیستش برامون اومده. یکی از کارهایی که الان ما میخوایم بکنیم، میخوایم یه تو گوگل شیتمون یه لیست داشته باشیم، اینا رو آدمایی که میان ثبت نام میکنن اونجا برامون ذخیره بشه. پس میشه append روین شیت، یعنی یک ردیف برای من اضافه بکن. این گزینه رو من کلیک میکنم. خب حالا برای اینکه به عملا گوگل من وصل بشه، به گوگل شیت من وصل بشه، باید یک اعتبارنامه یا کردینشیال براش تعریف بکنم. ما وقتی میخوایم تو سایت گوگل بریم خب از همون یوزر پس میگیره. اینجا از کجا بتونه متوجه بشه که من همونم و یه لحظه یکی میخواد جوین بشه من اکسپت بکنم. آره، اینجا از کجا مطمئن بشه که من همونم و اجازه اینو داشته باشه که به گوگل شیت من دسترسی داشته باشه؟ پس من اینجا باید بیام براش یه دونه کردینشیال یا اعتبارنامه بسازیم که همینجا میتونم روی کرییت نیو کردینشیال کلیک بکنم و اینجا چون از سرورهای خود گوگل دارم استفاده میکنم، خیلی راحت همینجا اگر ساین این ویت گوگل بزنم در جا خودش اتصال رو برای من برقرار میکنه. من روی این ساین این میزنم، عملا یکی از اکانت های من باز میشه. حالا بذارید من با همین اکانتمون وصل بشه. میگه که N8 میخواد بهت وصل بشه. هر جیمیلی رو بهش میتونی وصل کنید دیگه، هیچ مشکلی نداره. ببین اصلا چون نیتن برای گوگل تعریف شده هست، خیلی راحت از همین طریق با ساینین شما میتونید اتصال رو برقرار بکنید. هیچ چیز اضافی هم نیاز نیست بسازید. فقط اونهایی که خودشون سرور شخصی دارن مجبورن برن توی گوگل یه سری تنظیمات رو انجام بدن. ولی اینجا نه، خیلی راحت همینجا ما میگیم نیتن میخواد به ما دسترسی پیدا بکنه، من دسترسی رو بهش میدم، تاییدیه رو میگیره و تمام. یعنی اتصال کامل عملا اینجا برقرار شد. شاید یه ثانیه. خب و اینجا اومده کردینشیال اومده اینجا برای من دیگه نشسته. خب موضوع بعدی این که من خب باید توی گوگل شیت قبلش برم توی گوگل شیت یه دونه فایل بسازم. اینجا یه دونه روی توی داک گوگل شیت هم میرم، روی مثبت میزنم و مثلا اسم فایلم رو میذارم N8N کلاس و شیتم هم اسمش هم مشخصه، مثلا میذارم کاستومر اینم بذاریم بگیم که اولیش باشه نیم
اینم باشه number of children. یعنی خودم اومدم برای ستونام هم اس گذاشتم، اولی گذاشتم name، دومی گذاشتم number of children. همین کفایت میکنه. یعنی من گوگل شیت هم رو در حد ابتدایی آماده کردم، دوباره برمیگردم تو نیتن. الان که به گوگل شیت من وصله، میگه ریسورس چیه، میگم دوباره همون شیته، میخوام اپند رو بکنم، میخوام یه دونه رو اضافه بکنم. این دوتا خیلی فرق میکنن. اپند اور آپدیت شناسایی میکنه، اگر ردیف تکراری باشه آپدیتش میکنه، این همیشه یه دونه ردیف اضافه میکنه. حالا ما فعلا میگیم همین. میگه از فایلتو انتخاب بکنید. حتی اینجا خودش لیست فایل منو دیگه اصلا میاره، یعنی انقدر راحت شده من اینجا راحت میتونم بگردم و دنبال فایلم. از این یه بار ببندیم دوباره بازش بکنیم که بیاردش. آره اصلا خودش داره میاره دیگه. نه نه راست میگه، راست میگه، راست. نه بزن خب یه کاری بکنم، همینو رفتم با یه اکانت دیگه ساختم، بذارین شیرش کنم. اومدش. یعنی حتی با شیر کردنم برام برمیاد. انیتین کلاس رو انتخاب میکنم و از اینجا میگه تو کدوم شیت میخوای این اطلاعات ذخیره بشه. اونجا تو یه دونه شیت بیشتر من نداشتم دیگه، دقیقا شیت کاستومر. حالا اینجا که میرسیم اینجاش جذابه، میگه که میخوای مپینگت به چه صورت باشه، یعنی اطلاعاتت به چه صورت ذخیره بشه که قسمت منوالیش رو فعال بکنیم. ببینید این اینپوت از نود قبلی اومده، درسته؟ خیلی راحت تو قسمت نیم من میگم این فیلدم رو بگیر بنداز توی نیم، شما چه چند تعداد فرزند دارین هم بنداز توی number of child. الان اگر نگاه کنید توی این هیچ چیزی نیست، یعنی خالیه. اگر من execute رو کلیک بکنم اتصال برقرار میشه، اطلاعات رو برای من پر میکنه. حالا دوباره این کار رو انجام میدیم. من این رو از حالت پین در میارم، سیو، execute رو میزنم. اینجا مثلا می نویسم مرتضی مثلا 0 ثبت. این برم حالا دارم تست میکنم اکزیکیوت و اینجا دوباره مرتضی 3. و دیگه اینجا خیلی راحت الان شما اطلاعات فرمتون به گوگل شیتتون وصل شد. حالا اگه تو فرمتون ایمیل گرفته بودیم میتونستیم مرحله بعد از همین گوگل استفاده کنیم برای ارسال ایمیل برای این شخص. آره حتما. آره بعد چون کلاسم دیر شروع شد، حالا دفعه بعد دیگه گوگل میت باشه رأس ساعت میتونیم استارت بزنیم که جذابتره دیگه، بتونیم یه چیزی رو بگیم. ولی الان میذارم دیر شد. داره همینم انجام بدن، همون ورودش دوتا با سراتش برم برای جلسه بعد فکر میکنم بهتر باشه خیلی که ذره عالی اصلا بود، دستشون بیاد. خیلی عالی بود. خواهش میکنم، سلامت باشین. دقیقا اینو خیلی داشتم باش واقعا رفتم پایتون شروع کردم، اینه بس